تارا اگه جواب تلفنتو ندی اون وقت مجبورم بیام خونتون و خودت میدونی که این کارو میکنم. تارا اگه جواب تلفنتو ندی اون وقت مجبورم بیام خونتون و خودت میدونی که این کارو میکنم. تو از من چی میخوای بلال؟ من میخوام ببینمت. اما من دیگه نمیخوام ببینمت و نمیخوام باهات حرف بزنم. لطفا دیگه بهم زنگ نزن بلال. تارا اگه حرفامو نشنوی پس همینجوری اذیتت میکنم. باشه درسته. من شماره‌تو بلاک میکنم و دیگه اذیت نمیشم. تارا اگه این کارو کردی پس بجز اومدم به خونتون دیگه هیچ انتخابی برام نمیذاری. و من نمیخوام که اونجا بیام و جلوی خالت باهات حرف بزنم. تارا یه سری حرفا هست که باید بهت واضح بگم. چه حرفایی؟ پشت گوشی نمیتونم بگم. باید رو در رو حرف بزنیم. پشت گوشی چه مشکلی داره؟ رو در رو چه مشکلی داره؟ تارا تو منو خوب میشناسی، اما بازم یه جوری واکنش نشون میدی انگار یه ولگرد و یه مزاحمم. نگران نباش تارا. نه نیت بدی دارم، نه قصد بدی. هدفم کمک کردم به یه دوست تارا. فقط همین. کجا ببینیم؟ باشه درسته. کور از خدا چی میخواد؟ 2 تا چشم بینا. مامان شما خیلی عمر طولانی دارید. میخواستم الان بهتون زنگ بزنم. اتفاقی افتاده. چهره خوشحالت از یه چیز خوب خبر میده. وقتی شما بشنوید درست مثل من خوشحال میشی. یا عجله کن بگو موضوع چیه. بهتون میگم، اما برای اون باید یه دروغ کوچولو به خاله بگید. چی؟ دروغ بگم؟ بیایید اینجا بهتون بگم. رعنا رو با خودت ببر. مادر جون اگه با رعنا برم ارسلان خیلی اذیتتون میکنه. حالتونم هنوز خیلی خوب نشده. اگه اینقدر نگران حال منی پس همون کاریو کن که بهت میگم. باشه. من شماره‌شو بلاک کردم. باشه برو، ولی زود برگرد. چشم. این کجا رفت؟ رفت خرید. ای بابا من دنبال زرین اومده بودم. خواستم اونم با هم بیاد دختره رو ببینه. دختر؟ آره برای کاظم یه دختر خوب پیدا کردم. خواستم زرینم یه بار ببینه. آره خیلی خوبه، انشالله که خیر باشه. خب آبجی من دیگه میرم. باشه زرینم با خودت ببر. نه آبجی شما تو خونه تنها میمونید، چطور اونو با خودم ببرم؟ اینطور نیست، من تنها نیستم، رعنا هست، ارسلانم پیشمه، اونو ببر. خواهر و برادرشون باید خواستگاری برن. باشه هر جور خودتون راحتید. خداحافظ. خداحافظ. الو؟ آره من بیرون اومدم، ماشینم رسیده. آره خیلی راه دوری نیست، من زود میرسم. خدا نگهدار. مامان یالا سری برید. دختر یه مقدار به من پول بده، من اصلا پول ندارم. ای بابا عجله کنید. باشه خیلی دیر مراقب میشه. خودت باش. برید. حرکت کن داداش، عجله کن. نمیدونم این کاظم در به در شده کجاست.
یاد کاظم افتادی. کاظم رسید. بپر بالا. عجله کن، اون حرکت کرده. بهش میرسیم، نگران نباش.